آصف چرا نامد بشیم؟ نخواستم پیش حمیده سوال کنم به خاطر که ناراحت نشه. هنوزم خفه است نی؟ پس به همون خاطر نامد. اگه از وضعیتش خبر می داشت دویده می آمد. ما پدر خدا ماه گذشته از دست دادیم. چی؟ تو چی میگی بشیم؟ خیماره چرا خبر نکردی؟ مریض بود. سمیه خانم تمام دار و ندار پدرم گرفته رفته بود. خانم احمق. اما پدرم برام هیچ چیز نگفت، فقط شراب می نوشید. وقت مریضیش زیاد شد پیش ما اومد. چندین سال تداویم کردیم اما هیچ فایده ای نداشت. وقتی وضعیتش بسیار خراب شد خواستم شما و امی خدا در جریان بانم، اما مانعی نشد. مرا قسم داد تا خوشی شما را خراب نسازم. کاش که خبر میدادی بچیم. خب به هر صورت زندگی سرت باشه بچیم. دوستا زنده باشن حسن کاکا. وضعیت همه ما معلوم است. بعد از سپری کردن غم نمیشه. کم دیگه خوب شون باز برشان میگم. حمیده دیگه تحملی قسم یک غم بزرگ نداره بچیم. خب مصروف چی هستی عمر بچم؟ کار بار چی هست؟ خوب هستم. در کانادا مدیر یک شرکت بزرگ هستم در بخش تولیدات. خوب. آفرین به تو. از سفولیتت معلوم بود که به اینجا میرسی. عروسی نکدی بچم؟ چه لده انگشتت نیست؟ بعد از ختم دانشگاه یک عروسی کوتاه مدت کردم کاکا، اما دوام آوردن نتونستیم. فعلا هم یک دوست دختر دارم اما بازم رابطه ما زیاد جدی نیست. جوانای حالا بسیار تنبل شدن بیادر. محمد ما را یک دفعه بیبی فامید همیشه که علی و مرام هم نظر اوست. وقت ما هم سن اینا بودیم صاحب اولاد شده بودیم اما تو نیست بیادر جان. ما میخوایم پدر شوم حسن کاکا، اما پیدا کردن خانم دلخواهیم واقعا مشکل است. حق با جانب استی علی و من. بله آقا جلال. البته آقا جلال در قصر هستم منتظرت هستم. بیا. چی شده بیادر؟ جلال بود میخوایم رای ما گپ بزنه. گفته باره کار است اما صدایش خوب نبود. خیرت باشه انشالله. با خیالم کدام کار مهم است. بله همه طور است. تو یک دفعه با محمد زنگ بزن بیبی که کجاست. وقتی که از این غذا پخته کردم با سیر نخواد شدی مطمئن باش. تو که هر چیز پخته کنی مزمت خانم سلطانه. نه که تمام بازار خریدی. خانه زیاد بیروبار است. آفرینت که به خرجش رسیدگی میتونی. میفهمی که مهمان دوست خدا صالح بیادر با رزق خود میآید. در ضمن حال اینا مهمان من نه بلکه خانواده ما گفته میشن. هر کس متوجه کار و بار خود باشه. فهمیده شد بیادر جان؟ بریم. گفتم که خوب است مادر جان، قسم میخورم باور کنین. فقط درباره شما فکر میکنم، شما، پدرم، خالی.
یگانه درد من دوری توست دخترم. شب خوابیده نمیتونم. ببینین چیزی هم خورده نمیتونم. عقل و هوشم فقط طرف توست. دیگه ای که به تشویش طفلتام هستم. چرا تو میکنین مادر؟ مرا به تشویش نسازین لطفاً. بیبی پیش محافظ پول ماندم. خالتام دیشب به خاطر تو کیک پخته کرده. لباس های پاکتام آوردیم. تمامش پیش محافظ ماندم. درست است؟ درست است مادر جان، درست است. در دستایتان برکت. قربانتان شم. تو چطور هستی یلماس؟ خوب هستم. مثل سابق هستم، تغییر نکردیم. خالیم کجاست؟ چرا نمیایه؟ مریض است یا که چیز شدیش؟ نه جانم، مریض نیست. فقط ما اجازه داریم که بیاییم. به خاطر آمدن او اجازه مخصوص ضرورت است. توبه. پس خوب است امرای وکیل گپ میزنم، یعنی تو گپ بزن. اجازه شه بگی من باید امرای خالیم گپ بزنم. تو با خالد چی کار داری دخترم؟ توبه چیزی نیست مادر، پشتش دق شدیم. راست میگی؟ قسم میخورم. اینجا می آمدن با هم گپ میزدیم. بچه محمد چی میگی؟ فردا خو هیچ روز مناسب به جلسه نیست. والا ما هم چندان در وضعیت مناسب قرار نداریم کاکا جان. میفهم در وضعیت بعد قرار داریم، اما هر چیز زودتر باید خود جمع جور کنیم. تمام کاروبار کل چیز به حال خود باقی مانده. ما هم فکر کردم که یک بار بیبی محمد، فکر کردن در این موارد وظیفه تو نیست بچیم، درست است؟ در ضمن لازم نیست که در هر کاری قدر زود عجله کنیم. تصمیم دارم در همین روزها یک بار به شرکت برم. باز یک تصمیم خود گرفتیم. این وضعیت ما ایجاب نمیکنه که خودت به شرکت بیایی کاکا جان. ما از کل چیز مراقبت میکنم. بیازو همین موضوع مرا به تشویش میسازه، به خاطری که بفهمم کارا چطور پیش میره. هر قسمی که شده ما باید او را امضا کنم. سلام آقایون. سلام جلال جان. خوش آمدی آقا جلال. خوش باشین. بیادرزادی خانم ملی عمر. سلام. بیادر اگه تو خواسته باشی پیش خانم کاکایم رفته میتونی. ما جلسه را شروع میکنیم، خسته نشی. محمد، علی عمرم در جلسه شرکت میکنه. ازش خواهش کردم زنده باشه، گپ ما رد نکرد. باز قسمی که میفهمین خودش یکی از بزرگترین رهبرای تجارت در دنیا است. واقعا بسیار خوش شدم. ما همچنان. محمد، تو میفهمی که فعلا بادک کجا است؟ به شرکت نامده، خبر ندارم. میخواستم کوبام در جلسه شرکت کنه، اما موبایل خدا جواب نمیده. با هر صورت موضوع جلسه را براش خود گفتم. موضوع چی بیادر؟ خیریت باشه. هر کار از خود یک وقت داره محمد جان، نباید ایره هیچ وقت فراموش کنی. خالیم به من مثل مادرم بود. بعضی وقت از مادر ممکنه به من نزدیکتر بود. یادش بخیر. وقتی به چشمایم خوب سیل میکرد باز میفهمید از ذهنم چی میگذره. ما از حرکات و رفتارش میفهمید و میخواید چی کنه. ما با زبان قلب با هم گپ میزدیم. بسیار پشتش دق شدیم. چقدر عالی. و یاد ندارم که با مادرم گپ زده باشم. چرا؟ همه تو هیچ وقت همراهیم صحیح گپ نمیزد. همیشه یک دستش در خمیر کردن بود و دست دکش در لباسشویی. به 10 نفر نان پخته میکرد. کارش هیچ خلاصی نداشت. همین که فرصت پیدا میکرد با حوصله گپ زدن نداشت. درکت میکنم. اما خالیم کاملا برعکسش بود. برعکس. گپ میزنه. هیچ وقتم خاموش نمیباشه. درست است که نزدیک بودیم، ولی بعضی وقتا با هم دیگه جنگ هم میکردیم. مثل مادرم بود.
جانم است. اینو از حد میگذرن. قسم دیگه نمیشه. همیال با خدیجه خواهر گپ میزنم. بیادبیشون کافی نبود کال پیش روی ما میخورن و مینوشن. بیبی چی میگو؟ تو از جمله کسایی هستی که نه آمدی. باید طبق قانون اینجا رفتار کنی. اگه پایت کم کج بودی باز تباید میکنه. فهمیدی؟ فکر کنم قانون اینجا را باید دوباره نوشته کنیم، چون همه تو لازم میشه. ببینی کی پادشاه و کی غلام هیچ معلوم نیست. گزارشات کلتون دیدین. این شراکت ما بجای ای که به ما و شرکت فایده برسانه، بلکه برعکس بالای شانم به یک بار تبدیل شده. از اتفاقاتی که سر محمد خبر داری بیادر. وقت نداشتیم که به کاروبار خود برسیم، اما ما هیئت مدیره را جمع کردیم که با هم صحبت کنیم. حق به جانب سی محمد. کل چیز پشت سر هم واقع شد. شما چیزای بزرگی را از دست دادین، اما این تجارت است. زندگی کاروبار مثل دسترخوان گرگ ها است. اگه کم ناتوان شدی سرت حمله کرده همه چیزا میخورن. حق به جانب سین آقا جلال، گفتهایتان درست است، اما هیچ تشویش نکنین. در اولین فرصت تدابیر لازم گرفته خود شد. راستش نمیخوایم که شما را ناراحت بسازم یلماز خان. ایرام نمیخوایم که مرا غلط درک کنین. من خوب میفهم به خاطر شرکت شما چقدر زحمت کشیدین و چقدر کار کردین، اما شما هم درک کنین که بعد از یوسف دوباره سرپا شدن شرکت واقعا کار بسیار دشوار است، به خاطر که یوسف از هر بخش شرکت به تنهایی مراقبت میکرد. از دست دادن یوسف و کل ما سخت تمام شد آقا جلال، اما ما یک خانواده بزرگ هستیم. خالی بعد از زودترین فرصت پرخواد شد. این گپ خواه است، اما رهبری شرکت به خانواده هیچ ربط نداره محمد. با تجربه نیاز داره، با آینده بینی نیاز داره، نیازمند استقرار است. اگر شما تصمیم دارین که مسئولیت های محمد در شرکت افزایش بدین، باز متاسفانه باید بگوییم که شرکت آینده خوبی نخواهد داشت. هرچند این موضوع اقدر زیاد به من مربوط نمیشه، به خاطر که من تصمیم دارم این شراکت ما را همینجا خاتمه بدم. جلال، کاش قبل از اینکه تصمیم نهایی را اعلان میکردی یک بار همراه ما گپ میزدی. شما حوصله نداشتین که به کاروبار برسین آقا یلماز. با وجودی که ما یک خانواده هستیم، در پهلوش ما یک تاجر هم هستیم، مجبور هستیم به موقف شرکت هم توجه کنیم. همراه بادا صحبت کردین؟ پیشترم خوب براتون گفتم، با او گپ زدن نتونستم. هرچند اگه گپم بزنم بیازو چیز تغییر نخواهد کرد، به خاطر که او قسم معلوم میشه که در دنیا زندگی نمیکنه، در خیالاتش غرق است. بعد از اینکه کار ما خلاص شد و شراکت ما از بین رفت، ما او را از اینجا میبرم. او در اینجا بودن نمیتونه. در این مورد باید مفصل گپ بزنیم آقا جلال. اگر در شراکت ما کدام موضوعی است که شما را ناراحت میسازه، برای ما بگوین تا برای حل شک را و چاره بسنجیم آقا جلال. درست است محمد. پس است فردا صبح هیئت مدیره را خبر کن، اوراق آماده میکنیم.
سرشان امضا کرده این موضوع رو بسته میکنیم. محمد اقبا جانم از بیادر. حالا که به توافق رسیدیم ساعت دقیق جلسه را برام بگوین. فعلا خداحافظ. فردا در شرکت میبینیم. لطفا خدا به زحمت نسازین. با خانم حمیده سلامای مرا برسونین. خداحافظ. چرا اجازه ندادن که گپ بزنم کاکا جان؟ یک قسم هم شراکت از بین رفته میتونه؟ او تنها تکیه‌گاه ما بود. حالا چی خود کردیم ها؟ تو رفتار او را ندیدی محمد؟ به زور خو کاری کردن نمیتونیم. با سالا همو تو که شرکت خود ما رهبری کردیم، بعد از یا همو تو ادامه خود دادیم. بله اما تو ادامه میتیم کاکا جان. شیوه تجارت تغییر کرد، شرایط کار تجارت تغییر کرد، اما تنها شما تغییر نکردیم. آرام باش محمد. درس تجارت مهمترین چیز راست بودن و اعتماد است آقا محمد. پول بعدن ارزش پیدا میکنه. به هر صورت علی عمر بچیم دوسیار مطالعه کردی. به نظرت وضعیت چطور است؟ با اتکا کردن به این دوسیه ها به نتیجه خوب رسیدن و قدر زیاد مطمئن نیست. وضعیت مالی شرکت بررسی شوه، محلهای کاره. تا وقتی که از نزدیک مشاهده نکنم چیزی گفتن نمیتونم. فکر میکنم ما گفتم میتونم، چون کمی در مورد شرکت ما دارم. در ذخیره پولی ما 5 لیره موجود نداره. وقتی پول نباشه نه کار کردن میتونیم و نه کدام فعالیت را انجام داده میتونیم. اگه تنها مشکل ما پول باشه 1-2 تا باغ هم مفروشیم باز کار حل است دیگه. این کار فقط مشکل ما را به یک مدت محدود حل میکنه. به نظر من بهترین راهی است که بعد از بررسی کردن دقیق پشت یک راه حل درست بگردیم. زنده باشی علی جان، زنده باشی. خدا کمت نکنه. تو به عادت خانم کاکای محمدی بهتر از با این کارا خود خسته نسازی. ما خودمون فکر کرده یک راه و چاره پیدا میکنیم. در این رابطه شک ندارم محمد. من فقط خواستم نظر خود بگویم. زنده باشی. به هر صورت خسته نباشین. بچیم لطفا ناراحت نشو. محمد از این قضیه کمی عصبانی است. استغفرالله، مهم نیست. بیاز و من اجازه تا نمیخواستم. پیش از اینکه شام شود لوازم من به خانه میبرم. در مقابل این نامه را بسیار به ارزش جلوه دادین. به هیچ گپم باور نکردین. حالی هم نه جلال و نه کسایی که در شرکت کار میکنن بالای اعتماد دارن. در اشتباهاتت کسی دیگر مقصر فکر نکن. هر وقتی که سرت اعتماد کردم نقص واقعا بزرگی را پرداختیم. بعد از این نمیخوایم دوباره خود در یک درد سر دیگه بندازم. به از حال چیزی که مهم است اعتمادتونی، بلکه آینده خانواده ما، آینده شرکت ما، هستی ما، نام و نشان ما است. به این خاطر از هر کسی که بتونم خواهش میکنم و کمک میطلبم. خدا کنه علی عمر باشه یا هر کس دیگه که باشه. بیادر یعنی به او علی عمری که یک روز نمیشه آمده از بیادر زادید که زیادتر اعتماد داری نموتر است؟ تو به این گپ نباید تعجب کنی، به خاطری که خودت بهتر میفهمی که سرت هیچ اعتماد ندارم و کسایی را که تو بیگانه خطاب میکنی بعضی وقتا میشه که از خودگاه انسانام کده به آدم نزدیکتر میشن. این مشکل از تو است، نه اسمه. کمی زیاده روی نمیکنی بیادر؟ زیاده روی چی هستن بیادر؟ مذاق نیست، گپ کار است. من کوشش میکنم که خانواده ما، شرکت ما و کاربار ما را حفظ کنم. علی عمر در این کار بسیار ماهر است، میفهمی خود. در کانادا یک شرکت به سوی جهانی را رهبری میکنه. از او بچه با ما هیچ ضرر نمیرسه، برعکس یک دنیا فایده میرسانه. حسن سالا با تنت دادن یوسف من کشتین. همیشه در قطار دوم می بودم، به هیچ گپم باور نمیکردین. حالی هم صبر مرا با علی عمر امتحان میکنین، اما تو نیست؟ درست است محمد، آرام باش. تو هم دیگه بیشتر زیاده روی نکن بیادر. یک شخص بیگانه را به شرکت ما چی؟ هر کاری که لازم باشه محمد انجام میده و ما هم کمکش میکنیم. در کوی کار به کمک ما تو حل نمیشه حسن. چرا نمیفهمی؟ فعلا ما در وضعیت نیستیم که خطر را به گردن بگیریم. باید قبل از اینکه کار را کاملا از دست ما بره یک راه منصفانه و عاقلانه را پیدا کنیم. اگه این راه حل منه بلکه علی باشه باز بین ما هیچ چیز باقی نمیمونه کاکا جان. بس از پدر آب از قد پرید. شما هم تصمیم خود بگیرین کاکا، یا ما یا علی.
خون میبینم، سنگ میبینم، در میان تمام جانوران، نسیم ظالم کوههای کاراباش. با برخورد به گناهایم خوابم از بین میبره. مادرم وقت بسیار خرد بود فوت کرد. مادر جان، پشت بوسه های دق شدیم. بچه ما استا برو نداو اوش کنی دسترک داخل نشی فامیدی قندم با میتم زیاد سلام بگو. شیر ما باز پیش همیدهشان میره؟ بله بیچاره دیگه چی کنه؟ امروی ما شیشته خسته شد. در قطر بازی های زیادی داره. یوسف، منور، امین، محمد. خداوند دست شوخی اونا به همیده وصل دانه صبر بده. طفل خوشایند است خانم. شوخیش در آدم بد نمیخوره. آوازش سر تاثیر کرد یا شعرش؟ یوسف یه آهنگ بسیار خوش داشت. یوسف معشوقت بود؟ حال کجاست؟ چرا به دیدنت نمیایه؟ یا که تو را در نیمه راه رها کرد؟ فوت کرد. معذرت میخوایم، مرا ببخش. گریه نکو، به خاطر خودت نه بلکه به خاطر طفلت. وقتی تو ناراحت میشی وام جگرخون میشه. اگه گریه نکنم، اگه از چشم مشک نریزه باز میمورم. بیزو دلم گریه میکنه سودا. چطور این غم تحمل کنم؟ چطور به نبودش عادت کنم؟ تقدیر است دیگه. کسی به مثل تو به خاک مسپارش و بیوه میشه. کسی هم موارد در حاله که زنده است. ما ازدواج نکرده بودیم. چرا؟ از خاطر که تو حامل هستی ازت پرسیدم. در این دنیا تنها چیزی که میخواستم ازدواج با او بود.
فقط میخواستم آخرین نفسهای خودم در آغوش او بکشم و چشماش نگاه کردم با ما را. اما مانع ما شدن، ما را راحت نماندن. سودا شما را کی راحت نماند؟ مادرش حمید خانجی اغلو. وضعیت عمه ما با تمام جزئیات برش گفتم. او دکتر متخصصی مریضی است. جدی میگی؟ خارج از کشور تحصیل کرده. 4 سال میشه که در استانبول زندگی میکنه. اگه اجازه تان باشه میخوایم فاتحه را به اینجا بخوایم. تو چی میگی بچیم؟ ممنونم خود شدیم. با دکتر خودش هم معرفیش که بی قدر وقت میشه که او بیچاره تحت تداوی است، اما هنوزم کدام مکسل عمل از خود نشان نداده. شاید ای دو دکتر دست به دست هم داده کدام راهی پیدا کرده بتانن. 10 رقم ماساژ و دوا سرش هیچ کدام فایده نکرد. به خاطر اتفاقات روزمره فشارشان بلند میره. دکتر میگه به قلبشان مضر واقع میشه. اما تشویش نکنی. من همراه فاتح گپ زده آمادگی میگیرم و هر چیز زودتر اینجا دعوتش میکنم. زنده باشی بچیم. همی آمدنتم در چهره حمیده لبخند آورد. خب دیگه اولادم مرا اجازه بدین. من میرم. استراحت میکنم. فردا باید کمی کار کنم. جلسه داریم. پس چرا شما حسن به زندان ننداختین؟ آخر خانجی اغلوست نه؟ خانجی اغلو از عدالت کده. حق به جانب ترو از کسی کده قوی تر هستن. خوب دیگه تنها خواست و دردم یوسف بود. یوسف نخواست، ما هم چیزی نگفتم. اما خودم احمق شدم. مقصر خودم بودم. من کارایی را که امرایم کده بود فراموش کردم. بگه پایش باور کردم. دلم بره سوخت. ولی شنیدی که بزرگان میگن بالای شغال نباید رحم کرد. ناق نگفتن. اگه من میمردم مامو کارش فراموش نمیکردم. ده اولین فرصت ازش انتقام میگرفتم. نه خیر نگو. این قسم گپ کلان نزن. وقتی آدم عاشق شد باز از هر چیز دیر شده میتونه. ما تجربه کردیم. وقتی عاشق شدی کاملا چشمایت کور میشه. ما مثل تو بودم. با تو هیچ فرقی نداشتم. هیچ. ولی کل چیزا فراموش کردم. کل چیزا ترک کردم. تنها امیدم ای بود که به عشقم یوسف برسم. تنها خواستم در دنیا فقط خدا شاهد است که او بود و دیگه چیز نبود. اما نشد دیگه. معشوقم دوباره رفت به گپای مادرش باور کرد. او زن واقعا جادوگر بوده. خب چی باعث شد که تو در زندان آمدی؟ سوال خوبی پرسیدی. های گپای علی عمر شنیدی؟ چقدر شیرین است. با منور چی گپایی که نگفت. بنار تو باید نداری که من برات چی گفتم؟ وقتی از یادم قسم تعریف میکنی مراد حسادت کرده ازت خفه خواد شد. حسادت کنه جانم. حسادت خوب چیز است. باز اگه نمیخوای طرف کسی دیگه ببینم کمی برام اهمیت قائل شوه. فقط با آوردن یک دسته گل دل کسی خوش نمیشه. همراه نامزد خود کسی قسم رویه نمیکنه دختر. میکنه جمیله. بسیار خوبم میکنه. ببینی هنوز نکای ما بسته نشده. وقت سالگیری ما فراموش کرد. سالگیری چی وقت بود بنار؟ دیروز بود. مرا ببخش خواهر جان، فراموش کرده بودم، از یادم رفته بود. بانده که جمیله، من خستو ناراحت نیستم. مشکل من همراه مراد است. درست است آقا علی عمر بسیار یک مرد مقبول است. اما دیدی که همراه من چه قسم رویه کرد؟ یعنی در دنیا و آخرت بیادرم باشه. اما چی بفهمم؟ مراد باید چشمای خود باز کنه. تنها خواسته من همی است. درست است، راست میگی.
اما به نظرم بازم متوجه کارایت باش. این موضوع به ما هیچ خوب معلوم نمیشه. ما به هر کاری آماده هستم باده. اگه تو میخوای او را تولد کنی، باز اگه معیوبان باشم ما آماده هستم که دقیقش پدری کنم. و خاطر که طفل ماست. دکتر گفت زنده نمیمانه محمد. گفت که او زنده نخواهد ماند. گفت ناق تلاش نکنین، خود اذیت نکنین، فقط تا حقش دعا کنین. بشک دکتر دیگه میریم. بازم چیز فرقی نخواهد کرد. این جزای ماست محمد. جزای چی؟ او وقت که خواستم هوا را از بین ببرم، باز خداوند از این طفل ما گرفت. حاله در مقابل ای گناهم ای طفل ما از این میگیره. تمامش گناه ماست، تمامش اشتباه خود ماست. ما گناهکار هستم، گناهکار هستم. این گپا رو نزن. تو بیگناه بودی. ما هم تو را دوست داشتم. هنوزم دوستت دارم. اگه دوست داشتن گناه است، پس بزرگترین گناهکارم است. هیچ باور کردن نمیتونم. چطور این کار کده میتونم محمد؟ چطور این کار کده؟ او به تو هیچ چیزی نگفت؟ میگن که کارهای ما خوب پیش نمیره. گفتم میرن که ضرر میکنیم. کاکای ما میگه بعد از مرگ یوسف کارها خوب پیش نمیره. مشکل اصلی اونا گرفتن تو از این مقام است. اونا ایره نمیفهمن که تو فقط به خاطر جایداد اینجا هستی. من به خاطر اینا طفل خود همینجا به دنیا می آوردم، در همینجا کلان میکدم. چطور میتونن این تصمیم بزرگ خودشان بگیرن؟ بیازو حال دیگه صاحب طفلم نمیشم. من همیشه همراهت می باشم. پیش از اینکه پدرت فرانسه برات طفل سخت میکنه مو نخواد فهمید.
طفله. بسم الله الرحمن الرحیم. صبر کن. بسم الله. بگی کمی آب بنوش. بگی جانم. نمیتونم. من آرام نمیمونن. کی تو را آرام نمیمونه؟ کسی نه. همون تو در خواب دیدم هوا. سودا، با من راست بگو. من کل چیزا میفهمم. ببین، من دیدم وقتی پدرت آمد تو چی قسم عکس العمل نشان دادی. ایران با چشمایم دیدم که او دواره دستشویی انداختی. فکر نکن که من نمیبینم. تو شاید فکر کنی که شوهرت از خاطر تو مرده. تا که درد خود نگویی درمان پیدا کردن نمیتونی. قربانت شم. الا بگو چی درد داری؟ خواهش میکنم حواسم نپرس، گفتن نمیتونم. امکان نداره. بگو دیگه. من ازت پرسیدم، تو هم جواب بده. حالا دیگه، حالا. بعد از سالها زندگی کردن در خانه برام عجیب معلوم میشه کاکا. طبعا بچیم آسان نیست. این خاطره هاست که انسان آرام نمیمونه. علی عمر، اگه در اونجا آرام نیستی پیش ما بیا از اتاقت آماده است. نه خیر کاکا، زنده باشین. پشت هوای اون منطقه دق شدیم. اونجا برام آرامش میته. صبح خیر. خیریت است. شنیدم که از وطن گپ میزدین. درباره خاطرات گذشته بود. بسیار خوب. من باید لباسهای خود تبدیل کنم. شاید خبر داشته باشین بعد از 16 شرکت جلسه داره. کاکا جان، شما جدی میخواین که من باید در جلسه شرکت کنم؟ ای به شما آمده یلماز خان. زنده باشی دختره. تشکر جمیله. نوش جانتان. کاکا جان، شما خوب هستین؟ خوب هستم، چیزی نشده. سودا، اقا به تو باز به دیدنت آمده دختر. دیگه گم. اینام بسیار عجیب هستن. ما میشه که هیچ نامدن. حالا میخواین که خالیگاه را پر کنن. ایره خونه میفهمم خواهر، اما واقعا که عجیب هستن. اونا هر بار میاین و گفتن میرن که دختر ما را آزاد بسازین. بیچاره فکر میکنه که آزاد میشه. خواهر برو برشان بگو که ما دیگه به اونا مردیم. دیگه نمیخوایم ببینمشان. اعتماد کردن بالایش بیفایده است. بیازو میفهمید که این کارا کردن نمیتونه. سودا کجاست؟ بیبی بیادر جان، اونا میخواه با شما ملاقات کنه. گفت که اونا با ما مرده و هم با اونا مردیم. با مرده گفتن کسی نمیمره. پدر قهر نشو. خواهرم از ما کمی ناراحت است. اگر نه کی از خانواده خود روی میگردانه؟ زنده باشین خواهر. بچیم
هم سر ما را در زمین زد و هم ما را مقصر میدانه، اما باید بفهمه که نجات پیدا کردن نمیتونه. برات گفته باشم که اگه یک بار از دروازه بیرون برایه باز خودت میفهمی که چی خواهد شد. من قدر صبر کردن نمیتونم پدر. اگه یه روسی نشانه به کسی چری خدا نشان داده میتونم اونی در بین مردم گشت و گذار کرده میتونم. تمام مشکل تو عروسی است ها. به خاطر نجات از مردم باید این کار کنیم پدر، هر چی عاجل. این کار چه قسم میشه ها؟ چه قسم؟ او در داخل است و ما هم در بیرون. یعنی میگن که یک نفر ما هم در بیرون پیدا کنیم؟ کوشش میکنم که هوا را نجات بدم، اما فکر میکنم نمیشه. چرا در اینجا آمدی؟ میخوایی که از عذاب وجدان خلاص شوی؟ حق به جانب هستین، اما هدفم این نبود. هرگز نمیخواستم تو شبه. پس چی میخواستی الباس؟ آیا توی را نمیخواستی کارامش خانواده ما را از بین ببری؟ برای چقدر گفتم که این کار نکن. برای سری کردم که لطفاً از اینجا برو. قصر برات بخشیدم اما کفایت نکرد. آمدی نصف دیگه جان ما و بازویم ازم گرفتی. حال خود خوش هستی نی؟ نیستم، هیچ وقتم نمی باشم. بعد از این به ما خوشی حرام است. گناه ما بزرگ است. خواستم که یک خانواده داشته باشم، اما همه چیز از بین رفت. میفهمی پدر در بین همگی زندگی ما تباه شد. هم بیادرم از دست دادم و هم شما را از دست دادم. خودم هم تنها ماندم. فکر نکنم که دیگر روی خوشی را ببینم. یعنی که بسیار خمگین هستی و هم پشیمان هستی، همه تو نیست؟ بله، بسیار پشیمان هستم و هم تنها. کاش که همه چیز از اول شروع می شد. کاش که در گذشته رفته می تانستیم. وقتی فهمیدم که مام از خود پدر دارم، او وقت از خوشی کم بود که پرواز کنم. فکر کردم اگه مرا نخواهد. من خودم در دهن دروازش پیراداری میکنم فقط به خاطر که او را دیده بتانم، اما تو نشد. از امی خاطری دعواره بر علیه ما باز کردی؟ این شکایت بر علیه ما درج کردی؟ اگه توی امروز اجازه نمیگرفتی با خدا دیوانه میشدم. بسیار پشت دق شده بودم. ما پشتتان دق شده بودم. چطور هستی؟ خوب هستی؟ خوب هستم. اما به مادرت خوی قسم نگفتی. گفتی که تو رو در اینجا اذیت میکنن دختر. بله در روز اول اذیت میکردن، اما حالا قسم نیست. حالا چی گپ است؟ پولت خلاص شده؟ نه خاله،
خودت به خاطر یک چیز دیگه خواستیم. خاله ما محمد پیش خود خواستم، همراهش گپ زدم. چی؟ نه که تو دیوانه شدی دختر؟ درباره طفلم برش گفتم. بسیار کار خوب کردی. تو چی کردی؟ چی کردی؟ پیش از دیگه تو شب 6 بگیری و 5 شب گرفت ها؟ خاله چی؟ خانما در خانه تا نیستین. طرف ما ببینین که چی میگم. یک بار 4 طرف مرا ببینین. او طفل در اینجا چی خواهد شد؟ آیندهش چی میشه؟ در این باره فکر کردین؟ از امی خاطر برش زنگ زدم، برش گفتم این از خونه یوسف است. گفتم شاید به می طفلشان بسوزه و مرا کمک کنن تا از اینجا نجات پیدا کنم. خوب محمد خان برات چی گفت؟ گفت که درست است، با امرای کاکایم گپ میزنم. بعد از او 2 روز بعد پیشم آمد و گفت که آقای الماز نه تو را میخواه و این نواسی خوده و پروای هیچ کدام تو را نداره. حتی اگه بمورین خاله ای امکان داره آقای الماز نواسی خوده دایی تو یک جای میتونه ببینه. نه خیر، ای خو امکان نداره، اما کی قبول میکنه که طفل از اوست؟ اگه یوسف خان زنده می بود و میگفت که طفل از ماست، باز همه که چشم پوتی گپ قبول میکردن. مثل ای که حال از تورون مواظبت میکنن. ما می قسم فکر کردم خاله، اما محمد چرا برام تو یک دروغ بگویه؟ من خواهی چیز نفهمیدم. او بچم چندان پشت روی نداره هوا، فهمیدی؟ اگه آسمان به زمینم بخوره حمیده هیچ وقت نواسی خدا پیش تو نمیمانه. برد گفته باشم حتی به همون خاطر شاید که تو رام از اینجا نجات بده. تو را تاج سر خود میسازه، ده او قصر تو را دوباره میبره، آزار کده میبرد، اما بعد از اینکه طفل به دنیا آوردی باز قصه تو مفت میشه. از همین خاطر برد گفتم پیش از اینکه یک کاری کنی حداقل یک بار خو فکر کن. گوش کنین، ما یوسف نکشتیم. کاری را که کسی دیگه کرده از او خاطر نباید. این طفل در اینجا تولد شوه، ما بچه خود در اینجا به دنیا آورده نمیتونم خاله. اگر این من خواهد مردم اینجا را دیگه تحمل کردن نمیتونم. در بین این گناهکارا طفل خود دیده نمیتونم. چرا نمیفهمین؟ فهمیدم. پس در این صورت از پرای خدا پیششان برین ببینین چی گپ هست. موضوع چی است؟ من تحمل کردن نمیتونم. فهمیدین؟ تحمل کردن نمیتونم. درست است. یک رو پیدا میکنم تو قصر دوباره میرم. درست است دخترم، دوباره به او قصر میرم. وقت ملاقات گرفتی؟ چی وقت است؟ فردا صبح. ما همراهت میایم. نمیشه. با دکتر صاحب چی بگویم؟ بیاز و کلگی متوجه ماست. ما در قصه هیچ کس نیستم. میخوایم که همراهت باشم. پروای کس را نداشته باش. تمامی کارا را یک جای پیش میبریم. صبح وقت صبحانه را خورده، بعد با هم یک جای به ماینه قدم بریم. امکان نداره. دکتر گفت که تنها بیا. باید عملیات شوم. مرام بیهوش میکنن. بیا. آقا محمد، همگی در اتاق جلسه هستن. منتظر شما که جلسه را شروع کنین. بیا که بریم. معذرت میخوام. ما و باده با هم جلسه داشتیم. باده جان، دخترم تو در اینجا بشین. چی میکنین پدر؟
چرا قسم کارا رو میکنین؟ تجارت از دخترم، اداره کردن شرکت، بقای خود حفظ کردن. اگه به تلفنای ما جواب میدادی یا اگه زحمت کشیده وقت خانه می آمدی حالا از این گپ خبر می داشتی. بیش خب حالا که همگی در اینجا حاضر است باید به جلسه شروع کنیم، درست است؟ ایسال کسی به ملاقاتت آمده؟ کی است؟ توپال کمال. توبه توبه، چرا اینجا آمده؟ ما چی میفهمم دختر؟ برو خودت بپرس. ایسال خواهر، بسیار وقت میشه که خودت ندیدیم، چطور هستی؟ باز به خاطر چی آمدی کمال؟ چطور که دفتن به یادم افتادی؟ مرقو بسیار خوب میشناسی. بگو. تو باید یک کار ما را انجام بدی. تو خو میفهمی پوله که به تو در زندان میایه اما افت نمیایه. در داخل ترتیبات داری. به خاطر چی؟ یک نفر است که باید متوجهش باشی. او کی است؟ در اتاق خود است. نامش هم سوداست. تنها بترسانمش؟ نه، باید سرش از زیر بالش کنی. وضعیت تو خود معلوم است. سالها از اینجا برآمدن نمیتونی. حداقل با آن که اولادایت آرام زندگی کنن. هرچند دلم میشد که به کارهای خوب و کلان دست بزنیم، اما به همگی تبریک میگم آقا جلال. راه ما همه قدر بود. بخیز دخترم که برم. من نمیرم پدر. اگه فراموش نکرده باشین قبل از شراکت شما من اینجا کار میکردم و هنوزم میخوایم کار کنم. دخترم میشه که با هم تنها گپ بزنیم؟ ضرور نیست. روزو درباره تمام مسائل در جلسه گپ زدیم و شما اوقات خوش میخوایم. کاکا جان چرا صلاحیت امضا را به ما ندادین؟ چون نمیخوایم که بدون خواست تو کار انجام بدی. کار ما در همینجا خلاص است علی عمر. خانه بریم بچیم. ها بریم کاکا جان. یک گزارشاتون بگی بچیم. درست است کاکا. در خانه یک جا مطالعه میکنیم.
دختر مسون تشکر میکنم از اینکه هنوزم همراه ما هستی. تشکر میکنم. آرام باش محمد. او کی بود؟ علی عمر بیادرزاده حمیده است. درد سر نوم هست دیگه. دیدین ای پدر؟ دیدین که کاکای با ما چه قسم رویه کرد پدر؟ نه بچم، اشتباه هیچ کس نیست. تو باید ازش میپرسیدی. خدا میفهمه که درباره ما چی فکر میکنه. محمد به نظر من تو گپ کلان میسازی. او برای چند روز آمده، میخواه چند کار خوب انجام بده، بد میشه. بیزو چند روز بعد پس میره. از خود کار و وظیفه داره، زندگی شخصی داره. اگه گپ مرا میکنی از این همه جگر خونی ها کده، تو همراه او یک کار پیش ببر خوب میشه. شاید راست میگین پدر. بیازه تا امروز بسیار کسا مانع رای ما شده یا یکی دیگه ایش. باید درباره یا یک فکر اساسی کنم. محمد تو درباره چی فکر میکنی؟ باز خودت بالا گرفتار میکنی؟ تشویش نکو پدر. دیج بالا گرفتار نمیشه. ببینم که علی چقدر مورد اعتماد است. بسیار وقت میشه که در اینجا نیست. شاید بعد تغییرات در شخصیتش آماده باشه. امشب هم راه شیخ غذایی بسیار خوب صرف میکنه. بعد برای شیخ خوش آمدید میگم. باز میفهم که چه قسم او را رام بسازم. جوابمو بده باز برو. چیزی را که تو گفتی خطرناک است. این کدام موضوعی ساده نیست. اجازه بدی کم شب درباره‌اش فکر کنم. نه خیر نمیشه. فردا بیا و جواب ده بگی. نمیشه. ما با اونا گفتیم که کارشان تمام میشه. تو با دوا باز کردن جدی بودی. ما تمام کارا را شروع کرده بودم. حتی چند روز بعد تاریخ جلسه دادگاه معلوم میشه. از او روز تا امروز بسیار چیزا تغییر کرده. حال دیگه من از دوا منصرف شدم، نمیخوایم ادامه بدم. درست است. از دوا منصرف میشیم کدام مشکل نیست. خوب است. اما میشه که به پدرم، یعنی که با قایل ماست، میتونم زنگ بزنم بدونی که چیزی بخوایم؟ زنگ زدم میگیم. درست است، پس همیال زنگ میزنم. خب اگه گزارشات کاریشان مطالعه کنیم و قدرم بد نیست کاکا. فقط یگان کاستی ها وجود داره. با معذرت بچیم. بله؟ روز بخیر آقای الماس. ما بروگان اغلو وکیل الماس کلیچ هستم. اگه به ارتباط پرونده هست. من امروز خبر شدم. بله همین موضوع. فقط میخواستم امیره بگویم که الماس کلیچ از دوای پدر خود منصرف شده. چطور یعنی؟ هم از دوای خود و هم از ثبوتی که شما پدرش هستین منصرف شده. راستی؟ چیزی نگفت که چرا منصرف شد؟ نه خیر آقا، میتونین که همراه خودش گپ بزنین. اوقات خوش. به شما. آمدم. تو اینجا چی میکنی سلطانه؟ آیا تو شرمم داری و کدام روی آمدی؟ اعصاب من خراب نکو، از بشوریم گم شو. ای طرف سلکو سلطانه خانم. باز کدام تماشا بر پا نکو، برو از اینجا فهمیدی؟ دوران تو دیگه خلاص شد سلطانه خانم.
دختر جان متوجه رفتارت باش، متوجه باش که چی میگی. اگر این خمیر درش جورت میکنم، فهمیدی؟ لوازم مونده اونا رو میگیرم، در ضمن همیدرم میبینم. تو طرف مسئل کو، بهتر است فراموش کنی. تا که من اینجا هستم خود نمیمانم که حمیده خانم به قدر آسانی ببینی. فهمیدی که برای چی گفتم؟ اتاق تو را ما به دستای خود خالی کردیم، هیچ چیز از تو اینجا باقی نمانده. تو کی هستی که مرا از اینجا اخراج میکنی؟ به کدام جرات بگونی؟ ها؟ اگه برم به دل خود میرم، ضرورت بر راهنمایی تو نیست. کسری را که تو خانم آقا میگی به مو اندازه مام دی قصر حق دارم. تو از مکده خوبتر میفهمی. بیبی حاله دی سنگا یک بار بیبی ده هر کدامش نام من نوشته است. اگه از اینجا برم چی میشه؟ ها؟ آیا نام من از سنگا پاک کردن میتونی؟ سلطانه تو ده اینجا چی میکنی ها؟ لوازمم اینجا مانده، آمدم که او را ببرم. زود لوازمت گرفته از اینجا برو. سلطانه خاله علی عمر چطور هستین خاله جان؟ خوب هستم. تو چطور هستی بچه؟ خوب هستم. از اینجا رفتین خاله جان؟ نمیفهمین که چقدر شما را پالیدم. وقتی که شما اینجا بودین قصر به قصر میماند. تو بعد از اینجا میباشی؟ نه خیر، در خانه خودم ها. چرا به من نگفتی؟ چند سال میشه که در اون خانه کسی نبود، تمام خانه را خاک گرفته بود، برای میگفتی که پاکش میکردم. تو هیچ زحمت نکش سلطانه خانم، با تو هیچ ضرورت نیست. ما و جمیله هر کاری که باشه انجام میتیم. نشنیدی که آقای الماس چی گفت؟ حالا دیگه از اینجا برو. چرا خجالت داری پنار؟ 2 دقیقه گپ زدن نمیتونیم؟ درست است، من میرم، بعدن باز گپ میزنیم. درست است علی جان، تو با من خبر بده، غذای مورد پسند پخته میکنم، باز تا صبح میشینیم و قسم میکنیم. درست است؟ درست است خاله جان، بچشم. من دیگه میرم بچه، به خداوند میسپارمتان. خداحافظ خاله. بچه یک دانه چطور هستی؟ یک دانه خوب است مادر جان، شما چطور هستید؟ شکر خداست، خوب هستم. فعلا در قصر هستید؟ در کجا بوده میتونم؟ در قصر هستم. خب چطور هستن؟ خوب هستن؟ هرچند خوب بوده نمیتونن. ممتال مرگ یوسف خانه باور کرده نمیتونن. قسمت هست دیگه بچه. چقدر مقبول است. دی کدام وقت سوار شدی؟ بله شدیم، یک بار سوار شدیم، وقتی که همراه یوسف بودم. جانم یوسف. میفهمی وقتی برای اولین بار سوار شدم اینقدر ترسیده بودم، فکر میکردم که حالا به زمین میفتیم، اما بعدا راحت شدم، حتی خوشم آمد. فکر میکنی پرنده هستی، آزاد هستی. انشالله ما یک روز سوار میشم. سوار میشی انشالله. دختر، تو گفتی که درباره یک نفر گپ میزنی. توپال هموز کسی که بلای سر توست. هموز. خب پس برای چی میگفت؟ هیچ، از اولادایم گپ میزد. خبر اولادایت برات آورده بود. خوب است. همه قدر گفت دختر. کدام گپ دیگه خو نیست ها؟ اگه کدام گپ دیگه باشه سپوت میکنم خاتون. درست است. تو امروز بودی، وضعیت شرکت هم خودی دی.
هیچ نمیفهم که چی کنم بچیم. کاکا جان، به نظر ما باید تمام گپار یک طرف بانین و بالای محمد اعتماد کنیم. بالاخره عضو خانواده ماست. راست میگی. همین مسئله خود سپای مرم بسته کده. اگه عضو خانواده نمی بود، با ما پیوند خونی نمی داشت، تا حال او را وقت به زندان روان میکنم تا که جزای گناه خود میدید. اینجا نمی بود. اما افسوس که نمیتونم. او چی کار کرده که قدر شما را ناراحت ساخته؟ بگو چی نکرده بچیم. به خاطر حسادتش نسبت به یوسف چی کارایی که با شرکت نکرد. به روزی خودم خیانت کرد. حتی همگی ما را فریب داد. حالا اگه من از کارایش به تو بگویم هیچ باور نمی کنی. اما من پیر شدم بچیم. امروز اگه باشم فردایم در شک است. علی عمر بچیم. میفهمم که در اینجا به خاطر امیت آمدی، اما اگر تو به خاطر نجات از این مشکلات برای ما یک مفکوره بدی، همراه تو یک بار دکان گزارشات بررسی کنیم، حادثات یک بار تحقیق کنیم، یک راه بیرون رفته پیدا کنیم، امکان داره؟ مشکل شما رو درک میکنم کاکا. میخوایم کمکتان کنم، اما نمیشه که محمد از این مسائل دور نگاه کنیم. بچیم این مسائل با محمد هیچ ربطی نداره. من خودم این شرکت سر پای استاد کردم و به خاطر شرق ریختیم و یوسفم تو آخرین لحظه زندگی خود این شرکت حمایت مرا کمک کرد. بچیم حداقل به خاطر احترام به کوشش‌های یوسف چی میشه به ما کمک کن. چی است؟ همی که چای آماده را ببینین دزدش کم بندازین. قسم با خوری را کار ندارم. الا بخی چای دم کو. توبه توبه، ما خود چای خود وقت نوشیده بودیم. هر کسی که را نوشیده برش بگو که بره بیاره. او دختر فسون، سگ به سگ و سگ به دم خود امر میکنه. زیاد گپ نزن، خودت دم که حالا. ببین این دستای بچیم است. من قربانی دستاشم. انشالله مثل دستای پدرش پر خیر می باشه. انشالله. میفهمی تو بسیار خوش قسمت هستی. چطور؟ ما طفل خدا ندیدیم، حتی نمیفهمم که دختر است یا بچه. چطور؟ یعنی هیچ پیش دکتر نرفتی؟ گفتم نه که من در اینجا از حامله بودن خود خبر شدم. بسیار خوب. اوکی. Good night, honey. هانی ها؟ بیبی تو ایره بیبی. از پیش تو هم هیچ چیز خطا نمیره. دوست دخترت است؟ نامش چیست؟ لیندا. فکر میکنم لیندا زیاد پشت دق شده. بفرمایید. بیادر من محمد. بله محمد. از روزی که آمدیم ما و تو درست با هم گپ نزدیم. امروز از جلسم کمی خوب نبودم. میخوایم با هم یک جای به غذا خوردن بریم و صحبت کنیم. درست است. کجاستی؟ موضوع احتیاج نیست پدر. خود مربوط او خانواده فکر میکنم و اونا خانواده ما هستن. چطور میتونین به خاطری که مرا ناراحت بسازین شراکت از بین ببرین؟ دخترم، ما چرا بخوایم تو را ناراحت بسازم؟
تو چی گناه داری؟ تنها خواست من همی است. تنها خواست من همی است که تو همراه ما بیایی. مادر در اونجا منتظرت است. نمیایم. ما طفل ما همینجا به دنیا میارم. شما نمیتونین مرا از یوسف و خاطرهای او جدا بسازین. فضای محفل چطور است؟ بسیار خوشت آمده. مطمئن هستم. حتما پشت لذت و سرگرمی اینجا بسیار داغ شده بودی. بستگی به این داره که چی میخوایم محمد. به اجازه اید من یک بار تشناب میرم. داخل دست چپ. گپ ما گوش کن. امشب هر کاری که میکنی به ما غرض نیست. باید آدم از اینجا بیرون کنی. هیچ تشویش نکنین. چون فردا سر میزم باشه. فکر نکنم لازم باشه دیگه توضیحات بدم ها. خیرت باشه عجله داری بیادر جان. من را خواب گرفته محمد. باید خانه رفته استراحت کنم. بسیار زیاد تشکر. این دعوت خوش آمدی مرا بسیار خوش ساخت. اما شیرینی را که فرمایش دادی من عادت ندارم. برات اشتهای خوب میخوایم. یوسف سودا بسم الله. سودا خوب هستی؟ چی شده عزیزم ها؟ درد داری؟ باش ببینم. نگهبان زود بیا سودا مریض است. نگهبان چرا چیغ میزنی دختر؟ زود بیا. چی شده؟ خونریزی داره. سودا دخترم. آمبولانس بخواین. آمبولانس نیست. یک کس صدا کن. تو همینجا پیشش باش. مراقبش باش. درست است. تحمل کن. خلاص میشه جانم. آرام باش. خوب میشی. خون ریزی را توقف داده نتانستیم. حال تو را به شفاخانه انتقال میتن. آرام باشین. درست است.
زیاد دوام نمیکنه عمه جان. اگه خواسته باشین بعد از شفاخانه با هم چکر میزنیم. پس شما از قبل برنامه ریزی کردین؟ میبینین این جادوگر سر ما فهمید. ما بسیار متاسف هستم اما در تاکسی سوار شده، حتما از پشتان میایم. خب درست است، تو هم بیا. مادر جان جانم ای تشویش نکنین، همه چیز خوب میشه. من همراه دخترها در مورد غذای شب گپ میزنم، باز از پشتان میایم. با امیدی دیدار. روزتان بخیر دوستان. روز شما بخیر. روز شما هم بخیر خانم زوال. شما پدر و بیادر سودا نیستین؟ بله خواهر هستیم، آمدیم او را ببینیم. مدیر صاحب به شما خبر دادن؟ چی گپ شده خواهر جان؟ ببینین سودا دیشب بسیار مریض شد، عاجل به شفاخانه انتقالش دادن، خون ریزی داشت. ای شانس باد ما را ببین. خواهر جان در کدام شفاخانه است میشه بر ما بگوین؟ بفرمایین بگیرین، بسیار خوش شانس هستین. هر بار قسم صاف نمیگیره. خوب از همونطور نیست؟ یعنی او را هیچ چیز نشده؟ اگه تو خوب باشی خود ناراحت نسازی طفلت هم خوب میباشه. یعنی با دست خودت هست. خون ریزی را متوقف ساختیم. از این بابت تا که مجبور نشدی برای یک چند روز حرکت نکو، استراحت کو. دوای خودم باید سر وقت بخوری. اما تدابیر لازمه به مدیر نوشته میکنم، بازم شفا باشه. هر وقت خواستین رفته میتونین. درست است. خب دیگه من رفتم. با جمیلان بگو از پیش توران دور نشه. درست است. معذرت میخوایم. امین؟ منور؟ به خاطر عملیات آماده هستین خانم باده؟ آقا محمد او شما لطفاً بیرون برین. ما همینجا می باشم. درست است. خانم پرستار لطفاً مریض بیهوش بسازین. یک دقیقه. دیگه هیچ چاره ای نداره؟ کاش که می داشت، اما با تاسف که نداره خانم. خانم محترم، خانم محترم،
مسئولیت یه زندانی مربوط ما میشه. گفتی زندانی؟ داخل بیارینش لطفاً، عجله کنین، زود باشین حالا. ما هم در او گوشه کمی منتظر می باشیم خانم. چرا اینجا آمدی امین؟ در مورد اتفاقات خبر شدم، بسیار جگرخون شدم منور. زندگی سر ما باشه. هنوزم باورم نمیشه. کدام جایی میری منور؟ اگه وقت داری میشه با هم گپ بزنیم. این دیگه چه قسم سوال است امین؟ میخوایم امروز گپ بزنم. ما دیگه چیزی به گفتن ندارم امین. تسلیت خدا دادی، حالا دیگه از اینجا رفته میتونی. مادرم داخل است. حداقل از آمدنم برش خبر بتم. با نظرم تو هزی چیزی خبر نداری. خاله سلطانه دیگه در خانه ما کار نمیکنه. چطور امکان داره؟ اما چرا؟ میره از خودش بپرس. البته اگه حقیقت برات بگویه. یک بار میرم اون طرفم ببینم پدر. درست است. پدر در داخل است. خدا را شکر. هوش کنی کدام جنجال خلق نکنی. من خودم کار گپ حل میکنم. خسته نباشی باشیم. زنده باشین کاکا جان. ایده داخل حتما کدام زندانی است. او دختر ما است، سودا. این گپ دیگه از کجا شد؟ به خاطر یک بار دیدن دخترم همراه بیادرش بسیار از راه دوری اینجا آمدیم بچیم. در گل صبح زندان رسیدیم. همین که مدیر زندان گفت که در شفاخانه است، عاجل دویده اینجا آمدیم. اگه اجازه تان باشه برای 2 دقیقه میخوایم دخترم ببینم و میخوایم خبر خوشش به مادرش برسانم. چطور صدقه شم؟ خوب است این خانم. شما همسرش هستین؟ من ای خانم نمیشناسم. وقت ناگهان در پیش رویم افتاد، در بغلم اینجا آوردمش. پس لطفا شما بیرون برین. بیاز و اگه مریض نمی بود ملاقاتش میکردیم و دل ما جمع میشد. چی میشه برای 2 دقیقه اجازه بتین که ببینیمش؟ کاکا جان تا وقتی که امضای مدیر صاحب نباشه اجازه دادن نمیتونیم. وظیفه خود از دست میتیم. نخیر ما ایره نمیخوایم بچیم. اما تو هم کم ما را درک کو. او بیچاره مریض است. با وجودی که میفهمم مریض شده بدون دیدنش تو به قریه برم. در زندان باز ببینینش کاکا جان. درست است. اما مجبور هستم تا 3 ساعت دیگه به موتر خدا برسانم. درست است کاکا جان. فقط 2 دقیقه. از او بیشتر اجازه نیست. زنده باشی بچه جان. 2 دقیقه دخترم میبینم و پس مبرایم. بیا پدر. دخترم خوب است خانم پرستار. استراحت کرده. شما منتظر باشین، ما با دکتر خبر میدم و میایم.
کسی نیست پدر؟ برات نگفته بودم که از بین میبرمت ها؟ هنوزم زد میکنی؟ به خاطر خدا مرا راحت بانه لطفاً. هوش کنی صدای تا کشیده، اما عصبانی نسازی. نیکه میخوای خونتا ما برزانم. نفس کشیدن تا به حالی هم بیفایده بوده دختر جان، اما حال دیگه تمام شد. فهمیدی؟ تمام شد. اعلام کنین. در اونجا چی گپ است؟ اگه صدای تا کشیدی با جوانیم دل نمیسوزانم، از بین میبرمت. ای چی سر و صداست؟ ای صدا از چی بود؟ راستش بچم پیر شدیم دیگه، میخواستم اینجا تکیه کنم کفتیدم. خوب دیگه، اگه ملاقاتتان تمام شده بیرون شوین. کم دیگه هم صبر کو بیادر. برای دعای نیک میکنم بچم. ما به اندازه کافی ملاقات کردیم. مطمئن هستی؟ ما به رفتن آماده هستم. با دکتر چطور؟ اونا مرا معاینه کردن، دوام برام نوشته کردن. بعد از اینکه پرونده ت امضا کرد گزارش گرفته میریم. دخترم هنوز دو کلمه گپ نزدیم، هیچ دقیقت ما رفت نشده. به خدا دقیقت ما با این کارا هیچ وقت رفت نمیشه پدر. به مادرم هم سلام برسانه. فقط که موبایل در چه افتیده باشه. اوف از صدایش از اینجا میه باش ببینم. آی ها بچیم زنگ زده. بله امین جان چطور است؟ یک دانیم. خوب است مادر. شما کجاستین؟ جای نه. در قصر زنگ زدم، کسی جواب نداد. با تشویش شدم. بچه من در پیش خالدشان هستم، از او خاطر. پس تو برشان سلام برسانین مادر. من بعداً زنگ میزنم. علیکم سلام میرسانم. خداحافظ. چی شده خانم سلطانه؟ کمایتان کاملا سرخ شده. دست و پایتان ناگاهان تکان خورد، مثل که همراه مشوقت بودی و بیادرت گیرت کرد. واده؟ او رفت. دیگه طفل ندارم. تمامش گناه خودم است. کل چیز به خاطر خودم شد. تمام اینا گناهای خودم هستن که سر راهی میاین. خودم مقصر فکر نکن لطفا. مقصر هستم محمد، مقصر هستم. تو هم گناهکار هستی. ما این گناه را با هم انجام دادیم. کدام گناه به جزا باقی مانده؟ بیبی یام به جزا نماند. محمد ما فقط به یوسف خیانت نکرده. این به خاطر کارهایی بود که در حق حوا هم انجام داده. جزای گناهی را که ما انجام دادیم طفل ما پرداخت. محمد طفل هر دوی ما. بیبی دیگه نیست. طفل ما رفت و را از پایین بردیم. ما او را کشتیم. او رفت. لطفا نگه پارو نزن باده. من همه خواستم قسم شوم. خواستم طفل داشته باشم و در حقش بدری کنم. در قسمت ما نبود، اما همراه تو عدم کنم. بعد از یه هیچ وقت جگر خون نمیشی. اگه دنیا زیر زبرم شود کنارت می باشم. تو را هیچ وقت تنها نمیمونم. همین حالا مرخصش کردن فاتحه جان. نتایجش هم تا شام معلوم میشه.
درست است بیادر جان. بیا از امام در پرواز امشب میایم. درست است. تو خود گفتی کارش ختم میکنی. در شفاخانه خوی کار کردن نتونه زیاد عقل رفته در اینجا کارش ختم میکردی به عقل. ای کار در پیشروی پلیسا میشه پدر. در 2 دقیقه دستگیرم میکردن. عزت آبروی ما به خاک یکسان شد. تو هنوزم در قصه غم جان خود هستی. اگر لازم باشه باید خود از بین ببری. باید عزت آبروی ما را به دست بیاری به عقل. فهمیدی؟ تشویش نکنین پدر. ای بینن گیره با خونه دخترت پاک میکنم. توبه توبه. چی کنیم دیگه؟ مادر؟ امین؟ بسم الله. بچه بیشتر در موبایل گپ زدیم. تو از کجا پیدا شدی یک دانه؟ اوه بسیار در فکر غرق شدی. بیادر بگو خواهر جان، کی فکرت از سرت دزدیده؟ کی باشه بیادر؟ یعنی هیچ کس نیست. من خونه دیده نمیتونم از این خاطر. پیشتر فاتحه زنگ زده بود. با اولین پرواز اینجا میه. نتایج معاینات دیده عاجل به تداوی شروع میکنه. بسیار خوب. مادر جان شنیدین؟ دکترتان امشب میایه. مادر جان من. مادر جان من. خدایا خودت سودا و طفلش حفظ کو یا رب. خیر نصیبشان کو. چی شده؟ مثل فیلم مرغا تناماندی و چرت میزنی. خدایا صبر بده. شش. چرا آدم وار فکر کرده جواب نمیدی؟ مرا لودا فکر کردی که ازت سوال میپرسم؟ چی بفهمم؟ شاید باشی دیگه. اگه سلامتی تا میخوایی از اینجا گم شو. آل امرویت کار دارم. آیشه الایشکو خواهر طرف ما بیبی. نمیخوایم سر گپ ما گپ بزنی. وقتی میگم الایشکو باز الایشکو حالا دیگه. احمقا امروی کلتان کار دارم. قانون خوشم نامد. باید از سرنوشتش کنیم. حالم رایزی جواب کلتان خواد دادم. وقتی گفتین اینجا سین هیچ باورم نشد مادر.
گفتم خب بچم 1 سال میشه که اینجا فروختیم اما اگه قسم است پس چرا هنوزم در اینجا استین؟ دیگه جای برفتن ندارین؟ چرا در خانه یک بیگانه شیشتین؟ چرا بیگانه باشه جانم؟ آقا رشید دوست سابقم است. فکر کنم یادت رفته تو هوا اردوتان عوض سواری برد. هیچ به یادم نمیایه. بچم تو حق به جانب هستی، اما ما کدام چاره دیگه پیدا کردن نتانستیم. به هر راه که قدم ماندیم یک مشکل خار سر راه ما شد. خالیمشان خواهواره رها کردن نتانستن، اما شما چرا پیشم نامدین؟ از قصرم برآمدین. امین بچم خالد خو گفت نه که ما هیچ آرام نبودیم، بسیار اتفاقات افتاد. یوسف هم فوت کرد، هوا هم زندانی شد. چی بگویم اینا را تنها مانده نتونستم. چی شده که شما کار رها کردین مادر؟ یا بهتر از بگویم که شما را اخراج کردن؟ سلام. این دیگه کی است؟ محمد بیادر؟ منور؟ شما در اینجا چی میکنین؟ مادر ما به خاطر معاینات آوردیم. امشب دکتر که دوست برادرم است از استانبول میآید به خاطر تداوی مادرم. امیدوار هستم هر چیز زودتر خوب شوند. انشالله همین قسم میشه. خب شما در اینجا چی میکنین؟ ما پیش آقا قاسم آمده بودیم. تو خوب هستی باده؟ خوب است. فقط کمی ترسیدم. وقتی در شرکت دردش زیاد شد باز من با عجله اینجا آوردمش. طفل خوب است؟ خوب است. گپ قابل تشویش نیست. فکر کنم شما هم میرین. کار ما خلاص شده. خوب هستی باده؟ خسته شده نه همه جان؟ ما هم از شفاخانه خوشم نمیه. حال ما و شما و مینوگک با هم رفته غذا میخوریم، درست است؟ وقتی از دروازه بیرون شدم پدرمشان ندیدم، نفهمیدم چی کنم. اونا تو را چطور پیدا کردن؟ نمیفهمم، اما خداوند بالایم رحم کرد که یک آدم در پیش رویم آمد. همراهش یک زنان بود که در چوکی شیشته بود. به خاطر که مرا نبینن خود در مقابل اونا انداختم. راست میگی دختر؟ خب بعدن چی شد؟ با عجله مرا به اتاق انتقال دادن. درست وقتی که فکر میکردم نجات یافتم دفعتاً پدرمشان داخل اتاق شدن. پیادرم اسلحه را در شکمم گرفت. چی؟ چرا فریاد نزدی؟ در اونجا کدام پلیس یا نگهبان نبود؟ اونا ناکماش نمیگیرن، وظیفه اونا مراقبت از تو است. آهی واقعا تعجب میکنم. اما بسیار ترسیدم، کاش میدیدی. اما باور کن به خاطر جان خود نترسیدم. ترسیدم که اگه طفلم چیزی شوه باز وقت چی کنم. بله میفهمم، درست است، نترس. هیچ کار خوبی نشد. ببین هر کاری که میکنی با اون میکنی، نه به خودت. پس خودت جگر خون نساز، درست است؟ یک چاره پیدا میکنی. مطمئن هستی که میخوایی تنها باشی؟ اگه خواسته باشی میریم. در موتر سوار شده روز و شب منزل میزنیم. چی فرق میکنه؟ هر جایی که بریم ای درد درونی ما پشت ما را رها نخواهد کرد محمد.
فقط میخوایم استراحت کنم و بخوابم. باز وقتی بیدار شدم کل چیز فراموشم شده باشه. حتی باده را فراموش کنم. من نمیخوایم تو را دنیا تنابانم باده. اگه خواسته باشی به خانه تابستانی میریم. نه خیر. بیا زود چند دقیقه بعد پدرم میایه. دیگه حوصله ندارم با او حسابی بهتون کجا بودم یا که چی میکردم. درست است. اگه به چیزی ضرورت داشتی یا اگه درد داشتی باز برام حتما زنگ بزن. زود خدا پیشت میرسانم جانم. کل چیز خوب میشه. به ما باور داشته باش. من فکر میکردم تنها از ارگوب دور هستم، اما از تمام اتفاقات دور ماندیم. باندگه بچه می دیگه چی معنی میته قسم نگو. اما قسم است مادر. ببینین نه؟ هوا عروسی کده. حامله است. من از این اتفاقات هیچ خبر ندارم. بچه‌م تو هم سر چی قهر هستی؟ من باید از همه اولتر خبر می شدم به خاطری که من مادرش هستم. من بعد از همگی از کل چیز خبر شدم. تو از خود بگو همین جان. مکتبا رخصت نیست چطور آمدی؟ نیک از وظیفه اخراجت کردن چطور؟ نه خیر شوهر خاله. خدا را شکر مدکت را آمدیم. عریضه دادم گفتم عذر دارم خواستم تعیین بست شوم. عذر چی بچم؟ در کجا تعیین شدی؟ به خاطر که معلوم نبود نخواستم بگویم. میخواستم با این گپ شما را متعجب بسازم، اما اینجا که آمدم خودم بیشتر متعجب شدم. به خدا ما هیچ چیز نفهمیدم. امین بچیم در کجا تعیین بست شدی؟ بگو دیگه. ده همینجا خاله، در لیسه مسلکی دخترها. تو راست میگی بچه؟ تو راست میگی؟ پدر جان؟ دخترم؟ خواستم قهوه نوشیده. خواستم که خود رفع بسازیم. کار بسیار خوبی کردی دخترم. نوش جانتان. زنده باشی عزیزم. چطور هستین پدر جان؟ قسمی که میفهمی گذارم میکنم دیگه. دست لحظه باید پرسید. کارای قصری به ای بزرگی سر شانهای تو افتید. یه همه کافی نیست که از همگی ما هم مراقبت میکنی؟ هرچی که از استمیای انجام میدم. پدر جان، امام در این مورد میخواستم که برایتان گپ بزنم. گوش میکنم دخترم. ما یک دوست داشتم به نام ایلف. او را باید دارین؟ دختر کاکاسد. ها یادم آمد. او فعلا در مکتب ابتدایی تدریس میکنه پدر جان. روز قبل در شفاخانه او را دیدم. در مورد توران کم با هم گپ زدیم. میگه باید همراه همسن سال خودش وقت خود سپری کنه. این به خاطر نمایش بسیار موثر خود بود. گپ بسیار خوبی گفته دخترم. شما همگیتان در بین اطفال بزرگ شدین، اما او بیچاره در این قصر با تنهایی خود زندگی میکنه. اما ترس یعنی او قسم است. امام با او رسیدگی کده نمیتونم پدر. یعنی از اینکه همیشه پیش جمیل است و از او مراقبت میکنم و بسیار ناراحت هستم. اگر اجازه شما باشه
در کودکستان ثبت نامش میکنم پدر جان. امتحان میکنیم. اگه خوشش نامد دوباره پس میارمش خانه. البته دختره، به نظر من هیچ مشکلی نیست. تو خودت بهتر میفهمی. اما بهتر است یک بار با مادرتون بگویی. البته پدر جان. نوش جانتان. زنده باشی جانم. بسیار مزه‌دار است دختره. وضعیتش از تصور ما کده بسیار بهتر است. باید خودش ببینم. باز مفصل با هم گپ میزنیم، درست است؟ درست است. پنار جان، ما پیشمه میریم تو با کاکای ما منور خبر بده. درست است دختر مقبول؟ بسیار خوب آقای عمر. همه جان آماده هستین؟ سلام شفا باشه. فاتح آمده، میخوای شما را ببینه. یولماز خان، دکتر صاحب اومدن. در کجا است؟ پیش خانم حمیده رفتن. بیاین پدر جان. این لرزش دستایش بعضا اتفاق میفته. این لرزش دستایش نشان میده که تداوی ما زودتر نتیجه میده. خوش آمدی بچیم. خوش باشین. خوش آمدین. خوش باشین. لطفاً کوشش کنین پنجه‌تان تکان بدین. خودش خسته نسازین. ما باور دارم که شما موفق میشین. فقط به کم وقت نیاز دارین. حالا کوشش کنین که دوباره تکانش بدین. بچیم، اگه خواسته باشید بیرون کمی با هم گپ بزنیم. در مورد صحتشان در حضور خودشان میخوایم یک گپ بگویم. به خاطر که از همه کده باید خودشان یک گپ بفهمن. خانم حمیده، با شما مثل یک دکتر گپ نمیزنم، به خاطر که شما همه نزدیکترین دوستم هستین. با اتکا به این موضوع کل چیزا براتان واضح خواد گفتم. حالا که توافق کردیم رای طولانی را در پیش داریم، اما باور دارم که به زودی نتیجه خود گرفتیم. در وجودتانی توانایی را میبینم. به از او نیمه تداوی مربوط خواست خودتان میشه، یعنی امکان داره که دوباره پس به حالت اولتان برگردین. اما واقعا باید خواسته داشته باشین. بیادر جانم تا جایی که امکان داره خودم تداویتان ادامه میتم خانم، اما وقتی که استانبول رفتم پرستار از شما مراقبت میکنه خانم. خب دیگه اگه آماده هستین تداوی رو شروع میکنیم. بازم گریه میکنی؟ میفهمم دردت بزرگ است، اما با قسم رویه کردن نمیتونی از این اتفاقات فرار کنی. تا وقتی که در اینجا هستی نمیتونی این درد فراموش کنی. باده پدر لطفاً من هیچ قدرت گپ زدن ندارم. قدرت کدام کار داری باده؟ ها؟ یوسف مرد. تو هم خودم مثل یک جسد بیروح ساختی دخترم چرا متوجه نیستی؟ تو فقط نفس میکشی، فقط همی. با این وضعیتت به طفله که در بطنت داری ضرر میرسانی باده. بابا یاد ندین که چی کنم. شما میفهمین که من چی مشکلاتی را سپری کردم؟ هیچ چیز را نمیفهمین، از همین خاطر لطفاً هیچ چیز نگوین. من کوشش میکنم که تو را کمک کنم، اما تو برام اجازه نمیدی. ایرام نمیگه که چی مشکلات سپری کردی. گفتم بیا که بریم، گفتم ما و مادرت تو را کمک میکنیم، اما تو اجازه نمیدی. رفتن نمیتونم.
بگم رفتن نمیتونم. چرا نمیخواین منو درک کنین؟ من اینجا میباشم، میخوایم اینجا باشم. آخر چرا؟ چی تو رو وابسته به اینجا ساخته؟ مادرت به تو ضرورت داره دخترم. تو هم به ما. من در وضعیتی نیستم که به کسی کمک کرده بتانم. دخترم دیگه کافیست پدر. سرم فشار نیارین لطفا. فشار نیارین. هر جایی که میخواین برین. من هیچ جایی نمیرم، هم اینجا میباشم. پس تو رس. من دیگه از خودسریای تو خسته شدیم باده. از این که تو را برای خوب هدایت کنم کاملا خسته شدیم. با هر گپ مخالفت میکنی، با هر گپ. اما با مام هیچ چیز درست است. درست است. خودت میفهمی. ما هم شب از اینجا میرم. بعد از این تو کاملا آزاد هستی دخترم. دیگه تحمل دوری تا ندارم یک دانه. هیچ تشویش نکنین، من از پیشتان هیچ جای نمیرم مادر جان. میخوایم همراهتان یک زندگی جدید آغاز کنم. ایگا پارا تا وقت میزنی که کم سر پیدا کنی. اگر این در قسم نیستی باز وقت بیادت میتم که برم چی گفته بودی. ایتو نمیشه. وقت به قصر رفته منور دروازه را باز کرد. دیگر نام دختر پیشم نگی. در زندگی تو به نام منور هیچ کسی هم وجود نداره. فهمیدش تو موضوع بسته کن. چطور بسته کنم مادر؟ وقتی او را دیدم فکر کردم هنوزم هیچ چیز تغییر نکرده. در ضمن ما هیچ وقت او را فراموش نکردیم. همیش دوستش داشتیم. او دختر ارزش دوست داشتن تو را نداره امین جان. چرا؟ چرا مرا نداره؟ حالا من باید برات دلیلشم بگویم؟ اگه بگویم باورم نمیکنی. وقتی گفتم نداره پس نداره. او دختر مثل سابق نیست. تو اولی مصیبت ها را ببین که چی چیزا سر ما و هوا نامد. تو رم نمیمانن بچم، تو رم تباه میسازن. اما کارای خدا نمیگین مادر. تا هنوزم برام جواب ندادین که از او قصر چرا برآمدین؟ هوا یلماس خواستن که از او خانواده انتقام خود بگیرن. به خاطر انتقام گرفتن هر قسم بازی را برا انداختن. برشان گفتم اما به گپم گوش نکردن. ما مجبورن از اونا پشتیبانی کرده هم دستشان شدم. چی میفهمیدم؟ خوب شد، ما هم نمیخواستم اونجا کار کنین. ما دیگه به کسی ضرورت نداریم. بیا که لباسای خود جمع کنیم از اینجا بریم. کجا؟ با هتل میریم. ده اینجا چی کنیم؟ بچم تو خودت خالته با چشمای خودت دیدی. چرا این کارا رو میکنی؟ چی برشان بگم که همیل از اینجا میریم؟ حالا خونه وقت شب بس از خواب بیدارشان کنم. دزم من در هتل بوده نمیتونم. پس درست از فردا صبح با پالیدن یک خانه شروع میکنیم. امی که خانه پیدا شد از اینجا میریم. درست است. در نزدیک مکتب یک خانه میگیریم. این پولم پیشتان باشه. استراحت کن. تو استراحت نمی کنی؟ نه خیر، من استراحت نمی کنم. من خوب هستم. تو استراحت کو. دستم تا صبح بالای سر من خوشیشتن نمیتونی. توبه. فقط که فردا زیاد کار دارم. از بیخوابی به کارهای خود رسیدگی کردن نمیتونم. تو چشمای خود بسته کو. کم استراحت کو. الا آرام بخواب دختر جان. حالا درست است. اوف. بر بس است دیگه. چوب باش دختر. حالا چراغ خاموش کنن که بخوابیم. چرچر نکنن دیگه.
مادر جان جانم، مادر جان بسیار عرق کردین، کم استراحت کنین. هیچ تشویش نکنین منور خانم. دیشب با هم زیاد تمرین کردیم. من خسته شدم اما حمیده خانم نشدن. بازم بس نیست. مانع مریض ما نشین. صبح بخیر. صبح بخیر. مامانت نمی کنم، بسیار عرق کردن، اگه کم استراحت کنن خوب میشه. به نظر من حمیده خانم فکر میکنن که با استراحت کردن خوب میشن. ای دواها، تمرینات و ای حرکات فقط کم کمک کده میتونن، اما موفقیت کامل شما مربوط به اعتماد به نفس شماست خانم حمیده. با تداوی شروع کرده بودیم. فعلا چشمایتان رو بسته کنین، تمام توجهتان رو به انگشت‌ها و دستایتان جلب کنین خانم حمیده. حالا تصور کنین که میخواین یک چیز را با دستایتان بگیرین. اوه بچگکی هوشیارم، بچه چشم سیای ما. با ما بیبی ای پدرت باز حق به جانب برآمد. بیا که بریم و براحتی صبحانه بخوریم. بیا بیا بیا. به ای کارتان ادامه بدین. خانم سلطانه، تو دایی صبح وقت میخوایی کجا بری؟ جای نمیرم جانم. فکر کردم تو استراحت هستی، نخواستم مزاحمت شوم. پس کجا میری؟ بچه ما دیدی برم گفت صبح وقت به خانه پالیدن شروع کن. دیگه به تو مزاحمت نمیکنیم، تو هم براحتی زندگی تکن. اگه تو بری من چه قسم راحت می باشم خانم سلطانه؟ بفرما فاتح جان. منتظر بودنتان هستم تا بیدار شوی علی. کجاستی؟ در قصر. پیش حمیده خانم آمدیم. گفتم پیش ازی که بیرون شوم برات زنگ بزنم، یک جای میخوایم صبحانه بخوریم. حتما. تو به طرف میدان حرکت کن، ما هم خودم میرسانم. درست است. میبینی چقدر خوش است؟ چطور خوش نباشه؟ ایلف جان در خانه امرایش یک طفل نیست که بازی کنه. زود خسته میشه، اگه یک طفل باشه امرایش خوش میباشه. تو وقت خود اینجا زایی نساز جانم. اگه خواست برای گریه کرد باز من برات زنگ میزنم، بیا ببرش. درست است؟ درست است جانم. بسیار زیاد تشکر. با امید دیدار. خداحافظ. قندولک ما. خانم باده، وقتی صبحانه اقا جلال در اتاقشان بردم اونا نبودن، جای رفته بودن. او فرانسه رفت. از این به بعد دیگه من اینجا تنها هستم. در این خانه بزرگ تک و تنها می باشم. من خواستم خانم باده اگه میخواین صبحانه تنها بیارم. تو از اینجا برو، گم شو. نمیخوایم اینجا باشی. گم شو. زنده باشی مراد. صبح خیر. خیریت از این صبح وقت کجا رفته بودی؟ تو را به کودکستان بردم.
جای او دیگه در پرورشگاه است. به هر صورت دروغ خو نمیگم. او بیچاره خب بیاز مادر نداشت. پدرش هم بر رحمت حق پیوست. حال او طفل بار دوش ما شده. یکی تو چی میخوای بگویی برام هیچ مهم نیست، اما او بیادرزادیم است. او وقت خوش. تو گپای دیگر کنار بان. ایره برام بگو که همراه لیندا میخوای عروسی کنی یا نه؟ من یک بار عروسی را تجربه کردم فاتح جان. من ببینم که قسمت چی میکنه. خود بگو که یگان دختر مقبول پیدا کرده تانستی؟ یک دختر از 3 ماه بیشتر همراه ما بودن همه تانه. شاید باور نکنی اما بعد از این میخوایم یک زندگی منظم داشته باشم. سلطانه خاله؟ علی عمر چی حال دارین خاله جان؟ خدا را شکر. تو چطور هستی بچه؟ خوب هستم. فاتح است، دوست دوران مکتبم. سلام. ما میخواستیم که صبحانه خوردن بریم. شما میشه همراه ما بیاین؟ نه خیر بچه، نوش جانتان. من نمیخوایم مزاحمتان شوم. بخیر برین. خواهش میکنم خاله جانی. چی گپ است؟ فاتح باید داری در مکتب همیشه از سلطانه خاله یاد میکردم. تعریف غذاهای مزه‌دارش میکردم. با یادم آمد. حتی یک روز با تمام لیلیه کباب دستپخت خدا روان کرده بودین. او خدا، تو حال به یادت است. اگه خواسته باشین دیگه براتون پخته میکنم. بفرمایید.